بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سروران گرامی، بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در نشست گذشته به اتفاق یکدیگر در مورد حق دیگر از حقوق زنان، حقی که در واقع الله ذوالجلال در مورد اون آیاتی در قرآن کریم ذکر فرمودند و سرور بشریت علیه الصلاة والسلام در مورد اون فرمایشاتی دارند. این حق به عنوان یک حق مسلم قشر زنان عنوان می شود، به همان گونه که صداق و مهریه، به همان گونه که میراث و به همان گونه که حقوق دیگری برای قشر زنان در دین مبین اسلام ثبت و ضبط و قید شده است، باز هم در مورد مال و دارایی قشر زنان به عنوان یک حق از حقوق مسلم اونها عنوان می شود. در جلسه گذشته عنوان شد بر این که یک زن چنان که مال و دارایی و ثروتی عاید اون شود، حال اون ثروت و مال چه از طریق ارث و میراث به دست او برسد و چه از طریق تجارت به او برسد و یا اینکه چه از طریق درآمد روزانه و یا ماهانه‌ای که داشته باشد، این درآمد خالص یک زن ملک تام اون زن می باشد و کاملا حق تصرف در اون مال دارد. این یک مورد. مورد دوم، یک همسر و یا پدر و یا برادر به عنوان یک ولی این حق را ندارند بر این که این زن را مجبور کنند تا اینکه در مورد هزینه های زندگی هزینه کنند، مگر اینکه از روی رغبت و میلی که داشته باشد این زن میتواند من باب تعاون و من باب همکاری، از روی رغبتی که داشته باشد میتواند همراه برادر و یا پدر و یا همسر خودش در خرج و مخارج زندگی چه هزینه کند. مورد سوم عرض شد بر این که پیامبر بزرگوار اسلام علیه الصلاة والسلام در یک روایت صحیح می‌فرمایند: لا يحل مال امرئ مسلم الا بطیب نفس منه. یعنی این که هیچ کس حق ندارد حق مسلمان دیگری سلب کند. اگر یک مسلمانی بیاید و حق مسلمان دیگری را غصب کند، سلب کند، اینجاست که مرتکب گناه خواهد شد. حال این حق، چه حق مسلمان نسبت به برادر مسلمانی که بیگانه از او باشد و یا چه از نزدیکان خود باشد و یا چه در مورد در واقع بین زوجین باشد، یعنی اینکه یک شوهر حقی را ندارد بر اینکه بالاجبار و به زور حقی از حقوق مادی همسر خودش غصب کند، سلب کند، مگر اینکه از روی توافق بین این دو و از روی رضایت و میل و رغبت
همان همسر. اون چیزی که در آیات کریمه قرآن کریم مقرر شده است و اون چیزی که در روایت هایی که از جانب پیامبر علیه السلام ثابت شده است این است که یک مرد نسبت به همسر خودش در تمام زمین ها بایستی حقوق مسکن و محتاج زندگی و نفقه به عهده بگیرد و اگرچه همسر خودش در واقع به لحاظ مالی مالدار باشد. این یک امر مقرری است در دین مبین اسلام و این به عنوان یک حقی از حقوق زنان در دین اسلام مطرح شده است. در هیچ قانون دنیا و در هیچ قانونی ما قبل از اسلام این قضیه رعایت نشده است، اما دین مبین اسلام دینی است که آمده است تا به هر ذی حقی حق خودش را ثابت و پرداخت کند. و دین مبین اسلام ضمن بیان نمودن حقوق و ضمن این که مشخص فرموده است که این حق متعلق به این زن می باشد و یک مرد نمی تواند نسبت به این حق تجاوز کند، اما اینجاست که یک سری روایت هایی داریم برای این که دین مبین اسلام بیان می کند که این که بین این دو قشر زن و مرد تفاهم ایجاد شود، هر کدام از این دو طرف بایستی در واقع حق طرف مقابل پرداخت کند تا اینکه این قافله زندگی به سلامتی، به امن و امان سپری شود، تا اینکه این قافله زندگی به لحاظ خوشی و خوشبختی ادامه یابد. از این رو رسول الله علیه السلام فرمایشاتی دارند، از جمله و عاشروهن بالمعروف، توصیه می کند به قشر مردان و عاشروهن بالمعروف، به نیکی با همسران خودتان معاشرت کنید، به نیکی با زیر دستان خودتان برخورد کنید. و در جای دیگر باز هم ولهن مثل الذی علیهن بالمعروف، یعنی چگونه در واقع یک مرد این توقع دارد برای اینکه همسرش نسبت به او احترام قائل باشد، همسرش نسبت به او در واقع به لحاظ مالی و مادی در صورتی که امکان داشته باشد به او کمکی کند. به همان گونه که یک مرد این همه توقعات زیبایی از همسر خودش دارد، باز هم این همسر هم توقعات زیادی هم از شوهر خودش دارد. ولهن مثل الذی علیهن بالمعروف، یعنی اینکه نیکی دو طرفه باشد. این فرمایشات دین اسلام آمده است تا در واقع این قاعده های محکم و متین و زیبایی ایجاد کرده تا اینکه این دو زوج زندگی خوشبختی داشته باشند. در جایی حقوق به طور مطلق بیان می شود، بل اینکه بله این حق مرد است و این حق زن است. در جایی عنوان می شود که بله چقدر زیباست که این زن و شوهر در جانب حقوقی و در جانب مالی نسبت به یکدیگر همکاری کنند.
و در یک جایی عنوان میکند که بالاجبار و به اکراه یک مرد حق این را ندارد که مال همسر خودش را به زور بگیرد، تصاحب کند. این غصب است. یعنی این که در دین مبین اسلام چنین بیان شده است، برای اینکه اگر یک مردی به زور حق همسر خودش بگیرد، مثل این که به زور یک حقی از فرد بیگانه‌ای سلب کرده. پس اینجاست که و عاشروهن بالمعروف ولهن مثل الذی علیهن بالمعروف. اینا همه به عنوان یک سری خصوصیات و فضایلی عنوان می شود که هر دو تای این زن و مرد بایستی چه رعایت کنند. در جای دیگر پیامبر علیه الصلاة و السلام می‌فرماید خیرکم خیرکم لاهله، بهترین شما، ارزنده ترین شما، گرامی ترین شما کسی است که نسبت به خانواده خودش خوب باشد. خیرکم خیرکم لاهله. اگر کسی در واقع نسبت به خانواده خودش، نسبت به اهل خودش، به همسر خودش، به فرزندان خودش خیری نداشته باشد، این شخص نمیتواند نسبت به افراد دیگر در جامعه هم خیری داشته باشد. این فرمایش پربار و پرمحتوا و پرمعنای سرور بشریت علیه الصلاة و السلام، خیرکم خیرکم لاهله. و در جای دیگر میفرمایند البر حسن الخلق. اینا همه در واقع فرامینی هستند که در دین مبین اسلام اکیداً بر اونها تأکید شده. آیاتی در قرآن کریم داریم که در مورد این قضایا تأکید دارند. فرمایشاتی از جانب رسول الله علیه الصلاة و السلام داریم که در جانب این قضایا تأکید دارند. روی هم رفته دین مبین اسلام دینی است که در جانب حقوق هیچ احدی اهمال نکرده است. و اگر امروز کم و بیش در واقع میشنویم بر این که دین اسلام نسبت به قشر زنان جفا نموده است و همینطور ردیف میکنند یک سری مسائل در جانب تعدد، در جانب قشر، در جانب ارث و میراث، در جانب دیگر مسائل همینطور ردیف میکنند. اما زمانی که به قرآن کریم باز میگردیم متوجه میشویم که قضیه چیز دیگری است، برخلاف اون چیزی که ادعا میشود. چرا که اون قوانینی که الله ذوالجلال در قرآن کریم بیان فرمودند، پس روی هم رفته این آیات کریمه قرآن کریم و این روایت های صحیح است که از جانب رسول الله علیه الصلاة و السلام روایت شده است، روی هم رفته حقوق مسلم قشر زنان میرساند. و اینجاست که کم و بیش این را میشنویم و به عنوان شبهه القا میشود بر این که دین مبین اسلام در واقع در جانب ارث و میراث، در جانب حقوق مالی، در جانب تعدد، اینها همه ردیف میکنند بر این که در این باب، در این مورد از قضایا دین اسلام به قشر زنان ظلم و ستم نموده است. اما زمانی که به قرآن کریم باز میگردیم متوجه میشویم که چنین نیست. برخلاف این مسائلی که ادعا می شود، قرآن کریم کتابی است جاوید. قرآن کریم کتابی است به عنوان قانون الهی، قوانین در اون ذکر شده است که صالح است برای هر زمان و هر مکان و صالح است برای بشریت در طول تاریخ، برخلاف در واقع اون قوانین وضعی، قوانینی که توسط افراد وضع می شود. درست است
اگر امروزی یک شخصی می آید و چنین عنوان می کند بر این که در جانب ارث و میراث ظلم و ستمی شده و یا در جانب حقوق مالی نسبت به زنان ظلم و ستم شده است، اینها با توجه به قوانین وضعی در واقع و با توجه به اون دشمنی و عداوتی که نسبت به اسلام دارند مطرح میکنند، لا غیر. اما این قوانین الهی قوانینی هستند که توسط آفریدگار عالم عنوان شده است، قوانینی هستند که توسط خالق بشریت عنوان شده. مگر می شود الله ذوالجلال که به عنوان آفریدگار عالم، به عنوان خالق بشریت، یک قانونی در مورد بندگان خودش عنوان بفرماید و این قانون با گذشت زمان در واقع ضعیف شود و یا اینکه مناسب نباشد؟ چنین نیست. قانون الهی زمانی که عنوان می شود، این قانونی ثابت ولا یتغیر، یعنی با گذشت زمان این قانون کهنه نمی شود. با گذشت زمان و با گذشت در واقع هر مسئله‌ای و هر شرایطی که در این زمان رخ می دهد، این قانون به قوت خودش خواهد ماند، برخلاف قوانین وضعی که با گذشت زمان و با وجود شرایط در واقع مختلف اینجاست که اجباراً بشریت بایستی هر چند مدتی قوانین وضعی خودشون را چه تغییر دهند. اجازه فرمایید همین مبحث مهم حقوق مالی زنان به نشست آینده واگذار کنیم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.